اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قومای گل امو ترکیمینگرنی روزا برای الکشن بلدیاتی گهما گهمی است. کنسلرها در تعداد زیاد جوانا کاغذات نامزدگی خود جمع کردند تاکه برای خدمت مردم پیش باین جیت کرنا کنسلر جور شونا. قومای گل بالخصوص اهلیان هزاره ٹاون را درخواست منم که او آدما را ووٹ بدین که 100% یقین شم ثابت باشد که داکومنتس از اونا صحیح است. 100% یقین شما ثابت باشد که منکلی کاغذهای از اونا یگو شکوک و شبهات نیست، چرا که قوم مزید متحمل بیعزتی شده نمیتونه. این تر آدما پیش رفته خدا نخواسته یگو مسئله برای تمام قوم جور میشه. این تر آدما را هرگز ووٹ ندین. اور از تمام ووترای هزاره ٹاون گزارش منم که امون نفرا را ووٹ بدین که خوب یقین شما ثابت است که اینا خلاف واتر مافیا است، اینا خلاف نام نهاد کمیټیا که بله سر از مو مسلط است خلاف از اونا است، اینا خلاف از او رسم و رواجا است که د بله سر از مو در رو نو مسلط کده رئی است چند گروه ها یا چند شخصیت ها. او آدما را ریجکت کنین که دوستای واتر مافیا است، دوستای قبرستان مافیا است، دوستای نام نهاد کمیټیا است. او تر امیدوارا را یکسر ریجکت کنین. اور باز شما گزارش منم که امو امیدوارا را ووٹ بدین اهلیان هزاره ٹاون ووترای هزاره ٹاون که داکومنتس از او امیدوارا 100% درست باشد اور اونا خلاف ازی نام نهاد مافیا و نام نهاد کمیټیا باشن. امو آدما رو ووٹ بدین و نمو آدما رو کامیاب کنین و نمو آدما مستقبل شما روشن میتنه و نمو آدما پیش رفته شما سودا نمونه. بسیار تشکر قومای گل. مولا شما را سلامت بیله. خدا حافظ.